Hey there again everyone, how are you doing today? I hope you're all doing perfect. امیر here again. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ خوش اومدی به ویدیوی دیگه. Today we're gonna learn about the questions that you might be asked while having a job interview. امروز قراره یه سری سوالهایی رو با هم بررسی کنیم که موقعی که دارید اینترویو انجام میدید برای کاری ممکن ازتون بپرسن و در ریسپانس چی بهشون بگیم، در جواب بهشون چیا بگیم. امروز می‌خوایم 8 تا سوال رو با هم بررسی کنیم. جواب‌هایی هم که میتونیم در قالب مثال با هم داشته باشیم، توضیحاتش هم که داریم که چی بگیم و چی نگیم و اینا. فقط قبل از که بریم سراغ ویدیو یاد نره که حتما کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنی و برای هماهنگی با کلاس‌های خصوصی هم میتونی به ایمیل زیر پیام بدی. Let's go. خب آقا بریم. تصور کنید مثلا مثل این خانم محترمی که این پشت نشسته، یه روز میری you're gonna have a job interview. انگلیسی صحبت کنیم. You're gonna have a job interview one day and they're gonna ask you some questions. Some common questions. ازتون یه سری سوالا میپرسن، سوالی که خیلی رایجه. بریم دونه دونه با هم بررسی کنیم. First one, tell me a little about yourself. Tell me a little about yourself. یا میگن tell me a little bit about yourself. Tell me a little about yourself. یعنی چی؟ یه ذره از خودت برام بگو. این منظورشون چی اینجا دقیقاً؟ This is kind of an introduction question. This is the part that you have to introduce yourself. Tell them about your resume or give them your resume and tell them about the projects that you have done before or the projects that you are doing right now. اینجا جاییه که باید خودتو معرفی کنی. This is an introduction question. باید بگی که چی کارا میکنی، رزومتو بگی یا رزومتو بدی و مثلا بگی چه پروژه هایی رو قبلا کار کردی و چه پروژه هایی رو الان داری کار میکنی. خب خیلی دیگه نباید از خودت شروع کنی تعریف های فلان، من تو این خیلی خوبم، من فلانم، این کارا رو کردم، این تجربه رو دارم. I have some experiences in فلان کار. مثال یه ذره از خودت میگی، خیلی با پرستیژ خیلی دقیق جواب میدی. دیگه شروع نکن بزنی اون کانال که دیگه من خفن ترینم. For example, a simple example would be you could say I got my bachelor's degree in mechanical engineering. من مدرک کارشناسیمو در رشته مهندسی مکانیک گرفتم. Bachelor's degree. Bachelor degree میدونید که میشه مدرک کارشناسی. خود بچلر میشه مجرد. Okay? Bachelor's degree in mechanical engineering. خیلی ساده. Next question. Question number 2. How did you hear about the position? How did you hear about the position? میپرسه که منظورش از پوزیشن چیه؟ میگه چجوری راجع به این کار یا این موقعیت کاری، پوزیشن میشه موقعیت کاری، چجوری راجع به این موقعیت کاری شنیدی؟ So basically this is the part that they're gonna ask you where and how did you hear about this facility, about this company, about this department, and you have to tell them I heard about this place by my friends or from a friend or from my family or by a phone call. باید توضیح بدی که این فسیلیتی یا این دپارتمنتی که پیدا کردی چجوری پیدا کردی. توضیح میدی آقایی که من معرفی کرد، دوستم اینجا قبلا کار میکرده که تلفنی بهم گفته. So simply you have to explain about the source where you found out about this job. پس خیلی ساده توضیح میدی که چجوری راجع به اینجا با اینجا آشنا شدی و این موقعیت رو اصلا کی بهت معرفی کرد. برای مثال میتونیم یه مثال خیلی ساده داشته باشیم. I found out about this job on an advertisement on the internet. I found out ما تو ویدیومون زیاد داشتیم. Find out یک فریزال وربه، یعنی فهمیدن یک چیزی، پیدا کردن یک چیزی، کشف کردن یک چیزی، درک یک چیزی. در واقع خود گشتن و پیدا کردن فیزیکی نمیشه. Find out یعنی که شما یه چیزی رو بفهمی ذهنی. I found out about this job، راجع به این شغل فهمیدم on an advertisement on the internet، روی تبلیغاتی که بود تو اینترنت دیدم. Okay? Next question would be why are you interested in this position? Why are you interested in this position? میگن چرا دوست داری، چرا علاقه پیدا کردی که این جایگاه رو بخوای کار کنی. اینجا نزنی تو اون فاز که پولش خوبه، خوب چیزایی اینجا، خوب کسایی اینجا، نه این از این کانالا نری توش. اینجا باید خیلی حرفه‌ای جواب بدی. باید بگی که چرا آقا میخوای اینجا کار کنی و بهتره اصلا از پول و اینا صحبت نکنی. You should not talk about the money or about the people here. For example, you say there are some attractive people here. You should talk about your goals.
your visions or your prospects for the job. بعد راجع به اون ویژنایی که داری، هدفهایی که داری، اون دوراندازهای چشم اندازی که داری، پراسپکت، خب اون هدفهایی که داری این کار رو بخوای انجام بدی، بعد راجع به اونا صحبت کنی. For example, you could talk about a specific part in the company where you think you could improve it by joining this company. بعد راجع به یه specific part صحبت کنی که فکر می‌کنی اگه ملحق بشه به این کمپانی میتونی باعث پیشرفتش بشی. So basically you should share a common interest between you and company. خلاصه این که تو باید بتونی a common interest یعنی که یک علاقه مشترک، share a common interest یعنی که یه وجه مشترکی پیدا کنی که هم اونا جذبش بشن هم تو جذب اون قضیه باشی، یعنی اونا هم خواهانش باشن هم تو خواهان اون باشی. For example, you could simply answer and say, I think I'm a good fit for the company and its goals. I think I'm a good fit for the company and its goals. من فکر میکنم که good fit یعنی که کیس خوبیم برای چی؟ برای کمپانی و هدفهایی که داره. Question number 4. Why should we hire you? Why should we hire you? چرا باید تو رو استخدام کنیم؟ چون من خیلی بلام و خیلی کارم درسته، بهتر از من کیو میخوای پیدا کنی؟ نگی اینا رو. ببین this is where you should explain and prove yourself that you are the best choice here. Between all those candidates who applied for this job, you should prove that you are the best one to choose. بین همه کسایی که اپلای کردن که آقا ما می‌خوایم کار انجام بدیم، تو باید اثبات کنی که بهترینش تویی. با سیاست باید حرف بزنی. If you have any qualifications, any type of certifications, this is the time to talk about them. اگه ویژگی خاصی داری or if you have a special experience or a special skill. اگه تجربه خاصی داری، مهارت خاصی داری، سرتیفیکیشن خاصی داری، مدرک مثلا مدرکی جایی گرفتی، اینجاست که باید راجع بهش صحبت کنی. بگی من تجربه اینو دارم، فلان سال انقدر کار کردم، این مهارت رو دارم. بعد خود ارج قرب بدی، خودتو بالا بیاری. خب ولی دیگه اونجوری دیگه شلم نکن دیگه. For example, I'm a goal-oriented person and I like to work at a fast pace. Goal-oriented person کسیه که متمرکز میشه روی هدفش. Goal-oriented یعنی تمام فکر و ذکرشو میذاره روی هدفش. I'm a goal-oriented person and I like to work at a fast pace. و دوست دارم توی سرعت خیلی سریع کار کنم. خیلی سریع بتونم کار کنم. پیس به معنای سرعت. مثلا میخوام سرعت مثلا ماشین رو نمیگن کار پیس، میگن کار اسپید. اوکی؟ پیس میشه سرعت روند انجام یک کاری. مثلا خیلیا میخوان راجع به فیلم و ایراد بگیرن، نقد که میکنن، میگن I didn't like the pace of the movie. Pace of the movie یعنی که اون سرعت روایت داستان فیلم رو من دوست نداشتم. I like to work at a fast pace یعنی با یه سرعت روند خیلی سریع کار کنم. Or for example, I'm very organized and I love hard working. Question number 5, which is one of the most common ones, I guess. What do you consider your strengths and weaknesses? Or what are your strengths and weaknesses? نقاط قوت و ضعفت چیه؟ اینجا خیلی باید حواست باشه که چجوری صحبت کنی. یعنی باید یه مثبت بگی، یه منفی بگی، یه مثبت بگی. نه شروع نکنی بگی من اصلا ایراد ندارم، پرفکت، تموم. یعنی ترکیو داشتی بنده بیرون، فردا من میام. نه، باید تعادل اینجا حفظ کنی. You know, while answering this question, you should be honest to a level that, you know, for example, if you're talking about your weaknesses, don't be too honest. Don't talk about, I love sleeping, I love watching TV 6 hours, I love video games, I play video games a lot. وقتی میخوای راجع به نقطه ضعف حرف بزنی، مثلا نمیگی من خوابم میاد و من عاشق خوابیدنم و عاشق بازی کامپیوتری بازی کردنم و نه، نقاط قوتت هم میخوای صحبت کنی، میتونی بگی من I'm really good at working with a team. I love to work with somebody. I would like to work with my colleagues. I'm really good at consulting with people. من خیلی خوبم با مشورت کردن با دیگران، کار تیمی کردن. But یه چیز مثبت بگی، بعضی اوقات I think it's too much on me and I get nervous, I get this anxiety مثلا. And in that case I would consult with someone. نقطه ضعفم اینه که وقتی مثلا کارم زیاد میشه، یه ذره استرس میگیرم،
ترجیح میدم با یکی مشورت کنم و حلش کنم. آقا نقطه قوت تو میگی، نقطه ضعفت هم بگو که چجوری حلش میکنی. For example, I'm very detail oriented but sometimes I take on too much at one time. اینجا شما داری هم یه چیز مثبت میگی، یه نقطه قوت میگی، یه نقطه منفی هم بعدش میگی که بالانس رعایت شه. میگه که من خیلی ریزبینم، دیتیل اورینتد یعنی که خیلی جزئی نگرم. اون بالایی گول اورینتد بود، هدف نگر میشه کسی که خیلی رو هدفش تمرکز میکنه. دیتیل اورینتد کسی که خیلی به جزئیات دقت میکنه. But sometimes I take on too much at one time. ولی بعضی اوقات کارهای زیادی میرزه سرم، خیلی بیش از حد از توانم دیگه کار برمیدارم و اونجاست که مثلا یه ذره به هم میریزی. Okay? Next question would be, what are your career goals? What are your career goals? Career goals. میگه هدفهای شغلی چیه؟ اینجا career goals میتونه چی باشه؟ ببینید, this is the part where you have to talk about your personal career or personal goals. Not necessarily about the job, but not that much irrelevant that they would say why we should hire you. For example, if you are applying for I don't know, Apple company, میخوای بری اپل کار کنی، بعد بگی من I'm really good at the farm، کشاورزی خیلی خوبم، گوسفند چرا میکنم بیا ببین. خب میگه به چه دردم میخوره. خب کریر گولز، هدفهای خودت رو باید بگی و سعی کنی که you have to try to align your goals, your purposes, your visions with the company's goals. یعنی که باید سعی کنی اینا رو هم خط کنی، هم مسیر کنی. یعنی وقتی دیگه اهداف خودت رو میگی، طرف بفهمه این اهداف تو در راستای هدفهای کمپانی هم هست. It is aligned. Aligned یعنی هم خط شدن، هم راستا شدن. پس بگو که آقا من مثلا نباید بگی my career goal is to work here. This is my dream. This is my goal to work. نباید بگی هدف من اینجاست که اینجا کار کنم. خودتو پایین نمیاری، میگی هدف من اینه که بتونم به اینجا برسم، فلان مارکت رو راه بندازم، مارکتی که به درد این کمپانی هم میخوره. For example, I want to create a new design for digital marketing. میگه من میخوام یه دیزاین جدیدی طراحی کنم برای دیجیتال مارکتینگ. حالا مثلا به درد اون شرکت میخوره، کار کامپیوتری داره، میگه خوبه، این هدفی داره که خاصه و به درد ما هم میتونه بخوره. Question number 7, which is the most common one I guess. این دیگه از همشون رایج‌تره. Where do you see yourself in 5 years? Where do you see yourself in 10 years? Where do you see yourself in 20 years? خودتو 5 سال دیگه کجا میبینی؟ معمولا این سوالو همیشه آخرش میپرسن. خب چون بعضی اون اول که میرن they are so eager to get the job, they have so much in their mind, so many tasks that they would like to do in the company, but they don't have a vision of themselves in the future. هیچ تصویری از خودشون، تصوری از خودشون در آینده ندارن. So, okay, imagine we hire you, you get the job, you would have your office, you could sit there, you could have everything, a computer, a desk, a routine payment. But where do you see yourself in 5 years? خودتو تو 5 سال دیگه کجا میبینی تو این کمپانی؟ اینجا هم مثل همون سوال قبلی this is the part that you have to talk about your personal goals or your career goals and try to align your answers or align your goals with company's goals. Try to ask relevantly. سعی کن مرتبط جواب بدی، اهداف خودتو بگی که من دوست دارم به فلان جا برسم، فلان کارو بکنم و هدفت مشخص با کمپانی باشه دیگه. مثلا الان تو توی اپل کار نکنی، you are working at Apple's company and then they say where do you see yourself in 5 years? Well, in 5 years I would like to work in Microsoft company. همونجا با اردنگ میزنت میری بیرون. تو اپل داری کار میکنی 5 سال دیگه میخوای بری مایکروسافت کار کنی، خب گم شو برو مایکروسافت کار کنی. So you have to answer relevantly and align your answers with company's wishes. For example, I see myself in a managerial position in this company, working on multiple projects for multiple markets. من خودم رو توی موقعیت مدیریتی میبینم توی این کمپانی که روی پروژه های مختلف multiple project دارم کار میکنم برای مارکت های مختلف. So the last but not least, do you have any questions for me? Do you have any questions for me? سوالی از بنده دارید؟ اینو همشون میپرسن. بلا استثنا. At the end of the conversation, at the end of the interview, definitely, undoubtedly, they would ask you, do you have any questions for me? سوالی از من داری؟
بعضیا میگن نه چی ماشاءالله همه چی توضیح داد، این خیلی بده. This is wrong. You have to ask something. Because when you don't ask anything, it doesn't represent that you don't have any questions. It represents that you are not interested in this company. When you ask a question, it means that before the interview, you had a time to study about the job. You did a research about the university or the job that you are interviewing. این نشون میده قبل از اینکه شما بیاید اینترویو انجام بدید یه وقتی گذاشتی، مطالعه کردی، تحقیقی کردی، اومدی بالا پایین این کمپانی رو درآوردی و سوالایی هم که میپرسی مرتبط با این باید باشه. این نیای بپرسی که پول میدی، پول میدی، پول راجع به پول حرف نزنی. What about the money? What about the salary? Do we have vacations? How many holidays do we have per month? در ماه چقدر تعطیلی داریم؟ No. You have to ask what is the best part working here? بهترین بخش کار کردن اینجا چی از نظر شما؟ اون سودای کار رو بپرسی، اون امتیازاتی که میدن رو بپرسی. For example, what do you think is the most rewarding part working here? فکر میکنی که ریوارد، یعنی چیزی که ریواردینگ باشه، یعنی چیزی که سود بخش باشه، سود بخش ترین بخش کار کردن اینجا چیه از نظر شما؟ Okay, we just went through 8 questions that you might be asked in every interview. 8 سوال با هم بررسی کردیم، مثالاش هم داشتیم. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتی لطفاً حتما ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم همین الان بزن که ویدیوی بعدی از دست ندی. جهت هماهنگی هم برای کلاس‌های خصوصی و تدریس آنلاین میتونی با ایمیل زیر هماهنگ بشی. تا ویدیوی بعدی، take care.